پشت رول ساعت حدوداً 5 شاید 5 و نیم. داشتم یک عصر برمیگشتم از عبدالعظیم. از همان بنبست باران خورده پیچیدم به چپ. از کنارت رد شدم، آرام گفتی مستقیم. زل زدی در آینه اما مرا نشناختی. این منم که روزگارم کرد با پیری گریم. رادیو رو باز کردم تا سکوتم نشکند. رادیو بیشتر شد و شد بیشتر وضعم وخیم. بخت بد برنامه موضوعش تغزل بود و عشق. گفت مجری بعد بسم الله الرحمن الرحیم یک غزل میخوانم از یک شاعر خوب و جوان. خواند تا این بیت که من گفته بودم آن قدیم. سعی من در سر به زیری بیگمان بیفایده است تا تو بوی زلف‌ها را میفرستی با نسیم. شیشه را پایین کشیدی، رند بودی از نخست. زیر لب گفتی خوشم می آید از شعر فخیم. موج را تغییر دادم، این میان گفتی به طنز با تشکر از شما راننده خوب و فهیم. گفتم آخر شعر تلخی بود با یک پوزخند. گفتی اصلا شعر میفهمید؟ گفتم بگذریم.